رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من کظم غیظا، کسی که خشم گرفته، قهر شده، ناراحت شده ولی خشم خود را فرو میبرد، خشم خود را به خاطر خدا سرد میکنه و هو یقدر علی ان ینفذه، او توانایی داره که خشم خود را انتقامش را بگیره، توانایی داره ولی به خاطر خدا اون را فرو میکشد. حدیث 20 و 21 ترمذی هست. خشم گرفته میتوانه انتقام بگیره اما انتقام نمیگیره، به خاطر خدا عفو میکنه و میبخشه. چی میکنه؟ الله رب العزت والجلال دعاه الله علی رؤوس الخلائق یوم القیامه، روز قیامت الله رب العزت والجلال همی بنده را صدا میزنه، همی بنده را صدا میزنه فلانی ولد فلانی از جای خود بلند شد. وقتی که بلند میشه میگه بیا نزدیک، این بنده نزدیک خدایا چی کار کنم؟ حتی یخیره فی ای الحور شاء. الله رب العزت والجلال میگه بندیم تو در دنیا خشم گرفتی، در دنیا قهرت کردن، در این دنیا ناسزایت گفتن، در دنیا مالت را گرفتن، در دنیا تو را فرزندای تو را آزار دادن ولی تو خشم گرفتی، توانایی داشتی که انتقام بگیری اما به خاطر ما بخشیدی. امروز برو هر حوری را که در جنت انتخاب میکنی مال تو باشد. واقعا چقدر جالب است. این کار ما به خاطر دخترای دنیا میکنیم. همین جوانا رو هر کدامش بگو اگر 100 دانه دختر یک جای باشه همه زیبا باشه، تو این کار کرده برو یک دختر انتخاب کنی، چقدر خوشحال میشه، چقدر خوشحال میشه. و اگر کسی برش بگویه تو به خاطر فلانی دختر تا 40 روز 50 روز 1 ماه 2 ماه 1 سال قهر نشی، باز هر کسی هر چیزی گفت تو چیز نگویی، ولی چون معشوقت هست به خاطر معشوق خودی کارا میکنی 1 سال قهر نمیشی، حتی با سیلیت بزن قهر نمیشی، به خاطر معشوق دی کارا میکنی. الله برای چی وعده داده؟ ای بندم اگر در یک جا در 1 دقیقه وقت خشمت آمد به خاطر خدا خشم خود را فرو بردی، روز قیامت در میان حوران جنت تو را رها میکند. هر حوری که خودت انتخاب میکنی برایت میدهد، الله برایت میدهد. این وعده الله است. حدیث 20-21 ترمذی هست، 2021 ترمذی. این وعده رب العزت والجلال است.